گفتم من با اربابم حسین کار دارم، میخوام منو شفا بده. فرمود خب من حسینم، ببین تو شفا پیدا کردی. میگه من دیدم نشستم، گفت بیا یه مقدار آب بخور ببین حالت خوب شده. از تخت اومدم پایین تو حیاط، این وسط یه شیر آب بود، آب خوردم. فرمود ولی روزه گفتی بگیر یا چند روز میخوای روزه بگیری؟ من که تو ذهنم نبود چند روز، فقط هی تو ذهنم بود من تو کوچه ها میخوام غذا بدم برات. گفتم که نمیدونم 10 روز. آقا فرمود چرا 10 روز؟ 18 روز بگیر به یاد مادرم که 18 ساله. این آقا میگفت من اصلا من اصلا خیلی عبا هم دارم از نقل اینجور حرفا، از بس برای من اونجا سند و مدرک آوردن، همه مردم شهرشون هم میدونن اصلا این رفته بوده و برگشته. میگه اومدم و خانواده رو بیدار کردم، اونا منو دیدن با این قیافه جدید و شیون زدن، همسایه ها ریختن فکر کردن من تمام کردن. دیدیم نه، متوجه شدن نه دیگه ایشون. میگفت خدا شاهده من تو صف نماز میرفتم، میگفتن این چقدر شبیه ماشاءالله مرحوم، چی شد راستی؟ میگفتم بابا من خودم هستم. سال بعد همون زمان در بساط نداریم، صدقه خور شده بودیم. گفتم یا ابا عبدالله من گفتم میخوام برات روزه بگیرم، پول ندارم. مادرم میگفت یه چایی بخر بده سر کوچه، حالا تا پولدار بشی. که نداری. میگفت خدا شاهده همونقدر که میسوختم برای مریضیم بیشتر میسوختم برای اینکه حسین گفتم من برات باید روزه بگیرم، شام بدم ندارم. میگه خدا شاهده تو حیاط نشسته بودم زجه میزدم، دوباره آقامو دیدم تو چه وضعی نمیدونم. فرمود ماشاءالله نجار چیه دوباره زانوی غم بغل گرفتی؟ گفتم آقا میخوام روزه بگیرم ندارم. فرمود تو بلند شو، تو روزه تو بگیر بقیهش با ما. فرمود ماشاءالله نجار همین تو حیاط روزه بگیر، برو یه جارو بیار خودم میخوام جارو کنم زیر پای عزادارم. بقیه ماجراشو من نگم. میگه بلند شدم با گریه اینجا رو مرتب کردم و نماز رو خوندم، دیگه داشتم پتو پهن میکردم، یکی دیدم در زد. اومدم دم در، دیدم یکی از بازاریای شهرمون همینجوری داره با وانت اساس آورده، برنج آورده، سماور آورده، دیگ آورده، داره خالی میکنه گریه میکنه. گفتم اینا چیه؟ گفت حرف نزن، هرچی تو دیشب دیدی منم دیدم. او حیات خونه ما خیلی کوچولو بود، این رفقا اومدن حیاتای خونه بغل رو گرفتن اضافه کردن. خب مثلا اینجا یه خونه بوده اضافه کردن، حالا ما سقف میزنیم محرما عزاد میگیریم. بعد بلند شد بریم از این ور حیات اون ور حیات، پای منبر داشتیم میرفتیم، زیبایی اینو شهود میکنی عزیزم. دستاشو باز میکرد و میبینی همه هستی من مال حسینه. همه هستی من مال حسینه، اون خونه من مال حسینه، حیاتم مال حسینه، همش مال حسینه. چه لذتی میبره، چقدر شیرینه اون زندگی.